دوستان عزیزم، درود و مهر. امروز یه عصرونه خاص از همدان درست کردم. یه غذای محلی که اسمش قوت همدانه. با مواد خیلی ساده درست میشه ولی یه طعم اصیل و دلچسبی داره که آدمو میبره خونه مادر بزرگا و یاد قدیما. بریم که با هم دیگه درستش کنیم. ما نیاز به چند عدد سیب زمینی داریم که من پوستش رو گرفتم و بعد از اون گذاشتم داخل قابلمه و مقداری آب بهش اضافه میکنم و میذارم تا سیب زمینی ها کاملا بپزه. عزیزان، من اندازه های دقیق تک تک مواد رو داخل دیسکریپشن نوشتم. حالا توی این فاصله میریم سراغ نون خوش. ببینید برای این غذا ما به نون خوش نیاز داریم که شما میتونید از نان سنگک خوش یا هر نان محلی که تو شهرتون هست رو خوش کنید و بعد از اون کاملا خوردش کنید و طی چند مرحله آب بهش اضافه بکنید و بذارید تا نونها کمی حالت بافت نرم و خمیری بگیره. و ما نیاز به گردو داریم که گردوها رو باید کمی دندونگیر کاملا خوردشون کنیم و بهتون پیشنهاد میکنم که این عصرونه خوشمزه رو درست کنید که حتی میتونه شام سبکم باشه. و ما نیاز به سبزی خوردن داریم که من کاملا ریزشون میکنم و همین اول ویدیو هم میگم دم همدانیای عزیزمون گرم با این عصرونه فوق‌العاده خوشمزه شون. و حالا نونا دیگه کاملا نرم شدن و من گردوی خورد شده رو بهش اضافه میکنم و همچنین ما نیاز به پیاز چیپسی داریم. اگه پیاز چیپسی نداشتید میتونید پیاز داغ درست کنید و بعد از اون به نون اضافه بکنید و همچنین سبزی خورد شده. و حالا این مواد رو میذارم کنار، میریم سراغ سیب زمینی. سیب زمینی ها رو من کاملا ریزشون میکنم. و ما نیاز به پنیر داریم که شما از هر نوع پنیری که دوست دارین میتونین استفاده بکنید و پنیر رو به صورت مکعبی کاملا ریز میکنم. و بعد از اون پنیر و سیب زمینی که خوردشون کرده بودیم به بقیه مواد اضافه میکنم. و حالا همه مواد رو با هم دیگه مخلوط و یک دست میکنم. و ما نیاز به مقداری کره یا روغن محلی داریم که من از 50 گرم کره استفاده کردم. به بقیه مواد اضافه میکنم و دوباره تمام مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنم. و بعد باید مقداری از مواد رو بردارید به اندازه نارنگی کاملا آمادهشون کنید و داخل ظرف مورد نظرتون بذارید و بعد از اون دیگه این عصرونه خوشمزدمون دیگه آماده است و میتونید میل کنید در کنار یه چای حسابی میچسبه. اگر این ویدیو حال هوای خونه مادر بزرگ رو براتون زنده کرد پس یه لایک مهمونم کنید، سابسکرایب یادتون نره که باز هم با هم برگردیم به طعمای اصیل و ساده قدیمیا. سپاس از همراهی همیشگیتون. مواظب خودتون و خوبی هاتون باشید. تا درودی دیگر، بدرود.